درود بر شما بینندگان محترم، همیهنان بسیار خوب و گرامی. کاووس ارجمند هستم و با اجازه شما و دوستان دیگر تلاشم این هستش که پس از سالها کوشش‌های سیاسی و مرور بر تاریخ ایران از گذشته بسیار پیش تا به امروز یک برداشتی یا خلاصه‌ای داشته باشیم از یک تاریخ شفاهی از وضعیت ایران، از فلات ایران، از زمانی که کشور ایران یا فلات ایران شناخته شده هست برای تاریخدانان، مورخین، برای کسانی که پژوهشگر تاریخ و فرهنگ ایران هستند. و اگه بخواهیم خیلی راحت در ارتباط با تاریخ و فرهنگ ایران گفتگو داشته باشیم، بایستی همواره از ایران، از زمانی که یکی از بزرگترین و یکی از پیشرفته ترین و مدرن ترین حکومت‌های جهان رو در اون زمان داشته، یعنی دولت ایلام، صحبت کنیم. خیلی از مردم ایران اصلا شناختی از دولت ایلام یا فرهنگی که در اون سرزمین و در خطه بزرگ ایلام وجود داشته اطلاع کافی ازش ندارن. هرچه که هست از تاریخ هخامنشی، بعد کمی در ارتباط با تاریخ به اصطلاح اشکانیان و مقدار خیلی زیادی از تاریخ ساسانیان رو مردم به اصطلاح در ذهنشون و افکارشون دارن، در حالی که تاریخ ایران خیلی پیش از تاریخ هخامنشی یا دولت هخامنشی آغاز میشه. دولت هخامنشی کلا به صورت کلی باعث گفتش که اینها، یعنی کسانی که هخامنشیان نامیده میشن همراه با مادها، اینها از اقوام آریایی به اصطلاح خیلی خیلی قدیمی هستند که به گفته بعضی از مورخین اینها در اطراف دریای به اصطلاح سیاه زندگی میکردن در شمال فلات ایران و بعد به خاطر بد آب و هوا بودن اون مناطق، به خاطر سردی هوا، از اونجا که اینها دامدار بودن، هخامنشی ها و مادها، اینها به سمت سوی جنوب به اصطلاح کوچ میکنن و کوچ کردن اونها خب شامل این میشه که خطه ایران رو، سرزمین ایران رو اینا به اصطلاح در نوردن و به اصطلاح تمام این سرزمین ایران رو از شمال به جنوب زیر پاهای خودشون و زیر سم اسبای خودشون، اگر بگیم در اون زمان دارای اسب بودن یا هر وسیله دیگه‌ای که داشتن، خودشون رو برسونن به فلات ایران. بخشی از اونها ساکن میشن به گفته مورخین در اطراف دریای رضایی، دریاچه رضایی، و بعد از اینکه مدتی اونجا میمونن میان و از کنار دیگر آریایی هایی که مادها بودن، اقوام مادها بودن، اقوام مادی بودن، اینها در قسمت غربی ایران ساکن بودن، از کنار اونها میگذرن و خودشون رو به استان فارس کنونی میرسونن که این استان در استان فارس به نام فارس نامیده نمی شده، بلکه اقوام آریایی که آمده بودن به عنوان هخامنشی ها، اینها پارس بودن و این پارس رو با خودشون آوردن به ارمغان، به سرزمین انشان یا انزان، که خود کوروش بزرگ هم وقتی که از سرزمین پارس حرف میزنه یا سرزمین انشان، میگه من پادشاه ایران و پادشاه انشان هستم. پادشاه قسمت های ایران رو به نام میگه و مخصوصا انشان رو، و انشان همون خطه فارس هست و بخشی از خوزستان و بخشی از استان کرمان کنونی و استان ساحلی. حالا من گفتگوی این برنامه رو خواستم اختصاص بدم به تاریخ ایلام که پیش از هخامنشیان بودن. ایلامی ها بر اساس باز نظر دانشمندان و کارشناسان مسائل تاریخی ایران هیچ معلوم نیست که از کدام سرزمین ها اینا کوچ کردن به سرزمین ایلام و چقدر اینها بومی بودن و چقدر از سرزمین دیگه بودن، چون بایستی همیشه بدونیم که بشر از زمانی که زمین
در اصل از دوران یخبندان خودش جدا شده و به سمت سوی دوران بارانی و دوران بعد از باران و یواش یواش غارنشینی و بعد از غارنشینی به صحرا کوچ کردن مرتب در حال حرکت بودن و هیچگاه نمیتونیم بگیم که مردمانی در یک خطه‌ای در یک سرزمینی اینها مردمان بومی اصلی این سرزمین هستند و که این افراد مرتب در حال کوچ بودن و به دنبال این بودن که سرزمینی بهتری پیدا کنن، مثل که خود ما هم الان در حال کوچ هستیم مرتب. ممکنه ما سرنوشت خودمون رو تو از ایران به یک کشور دیگه منتقل کنیم، به قاره دیگه منتقل کنیم. اون وقت هم همینجوری بوده. به هر شکل هیچ کس نمیدونه که در اصل اقوامی که در ایلام ساکن شدن از ابتدا از کدام ناحیه اومدن، ولی چیزی که هست این هستش که فرهنگی یا تمدنی 5000 ساله حداقل از ایلام گزارش شده. در کتابی که کتابای گوناگونی در ارتباط با تاریخ ایلام هست، ولی یکی از کتابایی که من بهش توجه دارم و بهش بسیار بسیار استناد میکنم در صحبت هام، کتابی هست به نام در تاریکی هزاره ها، آقای دکتر ایرج اسکندری، که این کتاب رو دکتر اسکندری در دهه 60 نوشتن، 1960 میلادی، دهه 60 میلادی، و این کتاب رو در اصل بخش‌های زیادی از نظر استناد تاریخی به دانشمندان و تاریخ شناسان گوناگونی مراجعه کردن و به ویژه خیلی از مطالبی که در این کتاب آمده از پروفسور معروف فرانسوی پروفسور کریشن هست. پروفسور کریشن شخصا هم به ایران آمده و کسی هستش که خیلی از به اصطلاح اندوخته فرهنگی و تاریخی اون میشه گفت تاریخ ایلام ایران است. درست به عکس پروفسور هینز آلمانی که استاد تاریخ در دانشگاه گوتینگن آلمان بوده، ایشون در دهه 70 و بارها هم به ایران اومده، که از ایران شناسان به نام هستش. اون متخصص در یا تخصصش تاریخ هخامنشی و تاریخ ایران هست، ولی کن پروفسور کریشن بیشتر تخصصش روی فلات ایران و به ویژه فرهنگ و تمدن ایلام است. ایلام تمدنی داره که میتونم به جرئت بگم که شاید بنیان تمام تمدن‌های شرق در منطقه خاورمیانه امروز هستش و در منطقه آسیای میانه هست. چرا؟ به این دلیل که در همسایگی دو قدرت بزرگ در اون زمان دولت ایلام توانسته خودش رو حفظ بکنه و اتفاقاً به پیشرفت‌های شایانی هم برسه. یکی دولت آشور هست و یکی دولت بابل هست. حتی باز هم دولت‌های دیگه‌ای بودن مثل دولت اکد. اینا همه در همسایه این کشورها، این دولت‌ها همه در عراق کنونی حضور داشتن، ولی اون موقع ما کشور عراقی نداشتیم. مثلا عربستان سعودی، کلا شبه جزیره عربستان محدود به مناطقی بوده که اعراب ساکن بودن. بقیه این سرزمین‌ها رو اینها بعد از اسلام گرفتن، از جمله عراق کنونی. مرزهای ایران در زمان ساسانیان تا بالای جلوله بوده. جلوله امروز خیلی در عمق خاک عراق قرار داره و به همین دلیل ایلامی ها به خاطر همنشینی و همسایگی با دو قدرت بزرگ و بسیار هم زورگو، مخصوصا دولت آشور، اینها مجبور بودن مرتب خیلی کار بکنن، خیلی نوآوری داشته باشن و بتونن کشور خودشون رو آباد نگه دارن و مخصوصا برای اینکه این آبادی رو حفظ بکنن مجبور بودن که خودشون مجهز کنن برای دفاع از این شهرنشینی و این تمدنی که به وجود آورده بودن. میدونید که بر اساس نوشته پروفسور کریشن که خیلی استناد من میکنم به حرفایشون، صنعت پارچه بافی، صنعت کوزه‌گری، صنعت سرامیک، صنعت کشاورزی، برای نخستین بار کاشتن گندم، برای نخستین بار تربیت اسب و گاو، برای نخستین بار ساختن گاواهن از
فلز مس که اینها توانستن فلز مس رو در منطقه پشتکوه از زیر خاک خارج کنن، توانستن گاونهای به اصطلاح چیز بسازن، با فلز مس بسازن و زراعت بکنن. با سیستم‌های آبیاری بسیار مدرن در اون زمان توانستند که آب رودخانه‌های کرخه و رودخانه کارون و رودخانه دز رو به سطح به زمین‌های خوزستان هموار کنن و کشاورزی مدرنی رو به وجود بیارن. باغ‌های میوه اونها و باغ‌های زراعت‌های دیگه اونها در منطقه اصلا بی‌نظیر بوده و به همین دلیل کشور ایلام کشوری بوده که صادر کننده چوب و بهترین چوب‌ها و مقاوم‌ترین چوب‌ها به کشورهای همسایه تا خود کشور مصر بوده. به عنوان مثال چوب سدر و درخت سدر یکی از مقاوم‌ترین درخت‌های این منطقه هست و حتی تخت جمشید، کاخ‌های تخت جمشید، مخصوصا کاخ صدستون که به وسیله اسکندر به آتش کشیده شد، سقفش از چوب سدر یا همین چوب کنار خودمون هست. در مناطق جنوبی بهش میگن کنار، در مناطق دیگه بهش میگن سدر. خیلی چوب مقاوم و یکی هم چوب بلوط. این دوتا جنگل‌های بلوط و جنگل‌های سدر در مناطق غربی ایران بسیار تعیین کننده بوده، چون که این چوب‌ها بوده که صادر می‌شده به عنوان مواد صادر کننده، مواد که صادر می‌شده به مناطق دیگه مثلا کشورهای دیگه مثل مصر و کشورهای حتی آشور و بابل و به سرزمین اسرائیل کنونی که اون موقع اورشلیم نام داشته کل، یا مثلا منطقه کنعان. همه اینها ناشی از این بوده که ایران کشور کشاورزی، تولید کننده مواد کشاورزی و بعداً تولید کننده گوشت و پروار حیوان‌ها بوده و به همین دلیل خیلی خیلی این کشور با توجه به پشتکاری که داشتن و صنعت کشاورزی مدرنی که ایجاد کردن، صنعت کشاورزی و جنگلداری، توانستن که ضمنی که پیشرفت میکنن دشمنان زیادی هم برای خودشون فراهم کنن. بارها دولت آشور به ایران حمله کرد و در اسناد تاریخشون آمده که چگونه سرزمین آباد ایلام رو که مرکزش شوش بوده به خاک و خون کشیدن و این کشور رو در صورت تمام چیزهای قیمتیش رو بردن. من این بخش ایلام به این سادگی به صورت تمام نمیشه، خیلی بخش جالب و بسیار ارزنده کشور ایران هست و تاریخ ایران هست و من در ارتباط باهاش بیشتر حرف میزنم.